به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، امیدواریم در وضعیت و حالت خوب قرار داشته باشید و امروز در خدمت شما نامه ها از ناحیه ها به اصلاح نت شماره 358 را ان شاء الله تقدیم می نماییم. امیدواریم در گذاشتن لایک ها و آن چیزی که باید انجام دهید در خدمت ملت و مردم بودن با ارسال معلومات کوتاهی نکنید. ترسونزاده نورآباد قبادیان از ترسونزاده از پاره‌خواری و پاره‌گیری دیرکتور مکتب و مدیر شعبه معارف نوشتند. این دیرکتور مکتب یک نفر بانو بوده است که حتی اتستات ختم کننده ها را با نرخ 10 برابر میفروخته است. نیز در این نامه از آن شکایت کردند که مسجد خود خلق ساخته را محکم کرده شرط گذاشته ایستادند که مکتب سازید، سپورزال سازید و غیره و هاکذاها. بعد مسجدتان را باز میکنیم، نماز میخوانید. از نورآباد درباره یک کوراتور پیشینه شعبه امنیت و درباره یک رئیس محله که بوزی همین امنیتی بوده است هم صحبت میشود. مؤلف نوشته است که این کارمند امنیتی در هر موسم دعوت به ارتش صدها هزار دلار کار میکرد، ولی باز هم پدر و مادر جوانها را اذیت و عذاب میداد. از ولگگرد خبرنگار اجتماعی ما از پیش آمدن یک مشکلات تازه در گذرگاه های مرزی میان تاجیکستان و ازبکستان نوشته است. وی از آن اظهار تعجب کرده است که ازبکستان برآوردن محصولات تا 5000 دلار بدون رسمیات گمرکی اجازت، اما جانب تاجیکستان برای وارد کردن از 1000 دلار بالا مال و محصولات انداز و باج گمرکی جاری کرده است. نویسنده نامه قبادیان از حالتهای تشویش آور و دهشت انگیز روزهای اخیر به شدت اظهار نگرانی کرده و از رحمانوف خواسته است که در سر وظیفه ها شخصان لایق و سزاوار را تعیین کند. نامه اول از ترسونزاده. السلام علیکم برادر محمد اقبال، از دهه شیرکند جماعت رباط شهر ترسونزاده هستم. میخواهم چند خبر را از اینجا با شما پیشکش کنم. در اول گفتنی هم که در نامه ها از ناحیه ها شماره 199 درباره دیرکتور مکتبی شماره 94 شایوا بی رابعه نوشته بودند. گفته شده بود که این دیرکتور مکتب پاره‌خور است و وظیفه را هم با پاره از لیلا رجب و مدیر شعبه معارف خریده بود. بعد از نشر این برنامه شایوا بی رابعه این بلای آسمانی را از ما مردم عادی دور کردید. خوب انا همین خیلی وقتی که ما می نویسید نامه را دورش میکنن، دور شدن نتیجهش نمی نویسید. نگاه که در نامه یعنی که 199 یعنی خیلی پیش بوده است، ولی یعنی که تا حالا نگفتید که همین گرفتن چی گپ شد. بعد از یعنی تقریبا 100 نمیدونم چند تا 100 یعنی 60 برنامه پس می نویسید که همون گرفتن. خوب خیلی کاری خوب شد. همین نتیجه را وقتی نمی نویسید نمی بینن مردم، باز هم همون دوست ادامه کار میکند. این سخنای من است برای افرادی که نامه می نویسید. وقتی میبینی گرفتنش از کار، برای چی نمی نویسید که ما نوشته شما تمام را گرفتن؟ همین است وقتی که فارغ باری کردن، در وقتی که انسان یک کار میکنه نتیجهش انتظار میشود. همین که نتیجه شدید در رو می نویسه که گرفتنش از کار. خلاص ما میفهمیم که این نتیجه کار است. همین است که وقتی که مردم میگن چیکار کردید شما، وقتی که شما نوشتید که گفته میفهمن مردم که همین نتیجه اصلاح بود که همین دزده از کار گرفتن. این یعنی که طلب از همون مردمی که در 199 نوشتن و تو 300 چند است، یعنی 358 برنامه است که نشر شده است. یعنی تقریبا 158 159 برنامه پیش یعنی که نوشته شده دست اون از کار را گرفتنش. مینداری خود و همدیه هایم رو با شما بیان میکنم. سلامت باشید، ولی خیلی دیر مینداریتون رو بیان کردید. باید در همون یعنی که وقتی گرفتنش می نوشتید که نگرفتن. بعد از آن برنامه پرتاثیر و افشا کننده با مکتب هر روز از میلیسیا و کمیسیا می آمد برای تفتیش و پرورکه کردن، اما باز هم مثل هر وقت معلم و معلمه ها و کارگران مکتب از ترس جان خود دهان باز کردن نتوانستند. شب و روز با عدل به نوبت برده ترسانده پرسش کردند، تلفن ها را جمع کرده گرفتند، اما یگان معلومات نیافتند که کی به شما به اصلاح نوشته بود. معین نکردن نتوانستند. حتی مردم عادی را هم تفتیش کردند. هر کسی که شایوا بی رابعه گمان داشت روی خط کرده داد، برده تفتیش کردند، اما شایوا بی رابعه یک بار رفت دیگر مزه کرده گشت. دیگران را برده شب و روز سوال و جواب و استنتاق کردند، اما خود شایوا بی رابعه با کدام طریق خلاص شد با کدام نرخ معلوم نیست. لیکن یک معلم خالق زاده شایسته یعنی شایوا بی رابعه تصدیق کرد که بله من را با مبلغ 2000 سومانی به کار قبول کرد. یعنی پاره گرفته قبول کرد. این یعنی خودشم گفتی گپا پرخره به رحمش با پول قبول کرده است. با وجودی تصدیق شدن پرخوریش هیچ کار نکردند.
لک بفایده، چون که لیلا رجبووا گفته است که از دست هیچ کس هیچ چیز نمی آید. تا من زندم در دستگاه پرزیدنت آدم دارم. اوزوده را پلامت خلاص یگون کمونه میگن. انا یعنی که پراخرا برحمش اوزوده کریششون بوده است. و لیلا رجبووا مدیر شعبه معارف شایوا بیبی رابیه را از دیرکتوری گرفت، ولی با کدام نرخی به نزد خود به معارف به کار قبول کرد. و الا دزد دیرکتوری مکتب میگیرن میبرن در یعنی که معارف نوحیه میموننش. سبحان الله، نمیدونیم باور کی وزیر معارف کجا را نگاه میکرده باشه که اونجا شنیدیم با شایوا بیبی رابیه وعده داد است که کمتر صبر کن بیبی رابیه جان، آبها از آسیاب فراید، یعنی کمتر وضعیت ها تن شد، باز به یگان مکتب روحانی دیرکتور میمونم. و همین خیل هم کرد. بیبی رابیه را باز به یک مکتب دیگر دیرکتور تعیین کرد. اما رقم مکتب حالا سیر نگاه داشته می شود، چون اگر باز یگان نامعقولی کند باز به اصلاح می نویسند. بله، برای این باید اون مکتب یعنی مخفی باشد. ولی شما جستجو کنید بکنید که در کدام مکتب رئیس موندن، لیکن اثبات نکردیم. در آنجا هم چی پراخری کرد که باز مردم شکایت کردن و حالا در آنجا هم وضعیتشون ناتنج است. و اون معلمه را که از پشت دختری ویرانش دفع کرده بود به کار نگرفتند و دخترش اوجه خیک دیگه معلوم است. و به هر مکتبی که میرود پیش میکنند، چون آداب و اخلاق ندارد. در مکتب یک دیرکتور دیگر تعیین کردن، اما با کدام نرخ معلوم نیست. تا حال باز قید کردن میخواستن که شایوا بیبی رابیه کسانی که پول دارن اما اتستات صنف 11 ندارن اتستات کرده میداده است. تا حال با 2 طلبه اتستات کرده داده است تا آنها به دانشگاه داخل شوند. انا این از کروپسیا، ولی همه خود را بنادانی میزنند از ترس شایوا بیبی رابیه که وای پول دار است. و باز یک معلومات دیگر، در دهه شیرکند بیش از 160 اهالی زندگی دارد. سالها پیش مسجد آشیانه ساخته بودند، البته با یاردم خلق. زیاد از 10 سال است که دکومنت های این مسجد کمبود دارد. گفتم مسجد را محکم و آن را به صنفخانه مکتب تبدیل کردند. من بهانه در دولت مسلمانی برای اهالی مسلمان مسجد نیست. شرمندگی. خوب باور که سلیمان دولت وفاقی خدا جان تماس کنه نوشگری سری کلد ممبری برای مردم مسجد داشتن نگاه کنید دکومنت نداشته که دکومنت کنی اخی وظیفه تای از الله بترس. الله روز قیامت ایت میپرسه وقفوهم انهم مسئولون. از الله بترس سلیمان دولت و برای نگاه که کوچی گپ است. حالت مردم تفحص کن، تو الله پرسیده میشه. هر سال خلق را فریب میکنند. به خلق وعده دادند که راه را اسفلت پوش کنید، مسجد را میکشیم. بیچاره خلق راه را اسفلت پوش کرد اما فریب کردند و نکشودند. نه اکنون تالار ورزش در دهه نداره، سپورت زال سازید. بیچاره خلق ساخت باز فریب کردند. نه مکتب سازید، بعد مسجد را میکشیم. یگان چیز نکشویه، صبر کنه، بعد دولت خودش بسازه. اگر که نکرد مردم دیگر برای این کارا یگان کار نکنه، چون که اینها وظیفه مقصدشون مسجد کشودن نیست. اینها هدفشون مسجد با دیسکوتک و با مکتب و با هر چیز دیگه تبدیل کردن است. سلیمان دولت شنویده سه والله جواب میبوده پیش خدا. بیچاره خلقی که نانی خوردن ندارد، کم بغل از حساب مهاجرت روز میبیند باز مکتب ساخته ایستادند، فقط به خاطر آنکه حجت‌های مسجد را دهند. این همه کارها را خلق از حساب خودش کرد، باز شرم نکرده برای کشاده شوی میآیند. ای بس اوبال است، کمتر رحم کنید. پس سوال پیش میآید که بودجه دولت برای چی است آخر؟ همه چیز را خلق آباد کند. آخر مردم دهه شیرکند خیلی مردم کم بغل است، یگان بیزنسمن یا میلیونر هم ندارن. بیچاره ها در اون ده مردم عادی از حساب روسیه زندگی دارد، شکم خود را با عذاب سر میکنند. پولدار باشد هم او هم از حساب مهاجرت است که هم پولی که داره زندگیش پیش میبره. هر باره به وطن میروم دلم به خلق میسوزد. برادری حقو تشکر به شما، نشر نامه‌ام را انتظارم و باز شنویگری شد حتما مینویسم. باز یک چیز را قید کردن میخواهم، مثل آن دفعه که این نامه را به اصلاح نوشته باشد گفته نکوبید. من شخصی صاحب علم و با شما خیلی نزدیکم و برای به اصلاح نوشتن تلفن و نمره نو دارم که هیچ کس خبر ندارد. مردم را عذاب ندهید. تو ما را گفتن قانون شکنان را پرخوران را جزا دهید. البته اگر از دستتان آید. از هر یک حالت پرگیری و پرخوری و ناحقی کرده اتان به اصلاح می نویسم و انتظار کشاده شوی مسجد میمونم. سلامت باشید برادر گرامی، واقعا درست گفتید. اینها دیگر کار ندارن و اگر شما بیشتر که نویسید بعد دیگر بس میکنن گفتن. از هر منطقه که در هر یک برنامه نامه ها یک نامه بروه دیگه و مردم تمام. یعنی من از دیگه نتیجه نمیگم که از کجا تا اینکه یعنی که نمیگم تو اینکه مقصد مشکل نشود باز دوباره، ولی هر مردمی که بیشتر نامه مینویسن دیگر ظلم بالای اونها بس میشه، دیگه گفتنش هم بس میکنن. چرا؟ چون که میدونن دیگه فایده نداره. با همون خاطر نویسید، هر چی میتونید میبینید نویسید، نامه پر کنید، با فکت با دلیل نویسید.
نامه دیگری ما از نورآباد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر محمد اقبال صدرالدین، الله از شما راضی باشد برای زحمت هایتان برای بلند کردن صدای مردم جبر دیده تاجیکستان. سلامت باشید برادر نورآبادی. انا میخوام نویسید برادر نورآباد، ان شاء الله که از ظلم و ستم خلاص میشوید. برای چی تاجیک نگفتم و تاجیکستان گفتم؟ چون که تمام مردم چی ازبک چی قرقیز و دیگران از دست این حکومت رحمان و عائله و جبر میبینند. این را خود مردم تاجیک هم خوب میدونند. برادر محمد اقبال، من امروز درباره کارگران کمیته امنیت ملی تاجیکستان در ناحیه نورآباد از دهه سمسالخ که به صفحه چشمه تبدیل نام کرد میگویم. در مسئله سرباز شکار و جبر و ظلم سابق نشلنک شعبه امنیت در این قشلاق گپ میزنم که حیدر نام داشت. حالا حیدر را از کار گرفتند برای سومگیری پاره از دعوت شونده ها و نیز از جبر و ظلم حیدر را قریب 1 سال پیش از کار راندند و حالا در امنیت کار نمیکند. اما در وقتی که کار میکرد نشلنک بود، به یگان کس اطاعت نمیکرد. موافق قاعده نظامی حیدر در اطاعت نشلنک شعبه امنیت ملی در نورآباد قرار داشت، ولی نه گپی رئیس ناحیه و نه گپی سردار شعبه امنیت و نه هیچ کس هم میگرفت. خودش شاه بود و تبعش وزیر. در قشلاق‌های سمسالیق، پندوچی، تگرمی وضعیت مردم را به حد بد کرده بود که ناگفتنی. با الله قسم که از 3000 تا 7500 سامانی در یک موسم از مردم منطقه میگرفت، از هر یک سرباز. اگر میخواستی که بشد به خدمت نرود، همین قدر پولت را میکن میگرفت و میگفت تو 1 سیزن خلاصی رو. باز 6 ماه پس فریاد میکرد پدر و مادرت را وقتی که جوان در روسیه باشد خودت را برده خر بر این میزد که پسرت را بیار به خدمت مادر وطن به خوبی، وگرنه مرده میاری بچته. یا که مجبور میشدی با سومش بتی، یا که میآوردی و این حیدر امنیتی به خدمت روانش میکرد. یک چیز را بگویم که و این کام ناحیه نورآباد در پیش حیدر هیچ کس نبود. از این حیدر در ازارش تر میکرد. همه میترسیدند. نشلنک میلیسا و رئیس ناحیه هم میترسید. حیدر را برای سونگریش کروپسیا خیلی تفتیش کرده، چند بار برد و چند بار آورد. گپ و خبرش به کروپسیا دوشنبه رفت، اما هیچ کارش نکردند. فقط ای کار گرفتنش تمام. هر قدر که این امنیتی‌ها ظلم کنند، مردم نورآباد را با قدرند. در قشلاق سمسالخ رازیقوف ایرج اکاجانویچ بازیچه حیدر بود، اما در خیلی جایها خودش را با نام رستم میشناسند. معرفی میکرد. این رازیقوف ایرج اکاجانویچ جبر و ظلم بسیار کرد. این رازیقوف ایرج اکاجانویچ هم اش شده رئیس محله در یک محله با نام شیربگیان در داخل سمسالیق است. اما در برنامه‌های گذشته درباره رازیقوف ایرج اکاجانویچ بسیار گفتید و آگاه هستید از این پوزیشه امنیتی ها. در برنامه نامه‌ها از ناحیه ها شماره 309 در مورد رازیقوف ایرج اکاجانویچ پررو و مفصل معلومات داده بودید که میخواهم کمی از آن مطلب را اینجا آورم. در این بخش نامه از عملهای جنایتکارانه زاده ناحیه نورآباد جماعت صفحه چشمه دهه شیربگیان رازیقوف ایرج اکاجانویچ که خود را کارمند مقامات حفظ حقوق معرفی میکند گفتنیم. تا جای معلومات نسبت این نفر دسترس نمودیم، حتی اتستات ختم صنف 9 ندارد. با راه نیرنگ و فریب چندین جوان دختر را از زندگی آبادشان محروم نموده به نکاح خود درآورده. 3-4 ماه زندگی نموده آنها را در نیمه راه رها نموده است. در ادامه اسم مناسب 7 زن را آوردید که میتواند کسی که بخواهد که بیشتر بفهمد همون برنامه 309 تماشا کند. یعنی در مورد این ایرج اکاجانویچ حتما یعنی که معلومات بیشتر است. خب 7 زن یعنی که واقعا هم جنایت های زیاد کردگی ایرج اکاجانویچ. هر دوی اینها حیدر و رازیقوف ایرج اکاجانویچ جبر و ظلم بسیار کردگیان و این مردم جبر دیده سمسالیق باور کنید. رازیقوف ایرج اکاجانویچ کشلاک حیدر بود و حیدر با واسطه ایرج خیلی پول زیاد کار کردگی است. وقتی که حیدر کروپسیا فریاد کرد رازیقوف ایرج اکاجانویچ گرفت طرف بر روسیه که او را هم دعوتش نکنند. وزیر حیدر شاهدی ندهد. حیدر او را گریزاند و در روسیه 3 ماه کار کرد در شهر برزنیکی پرمسکی کرای با کاری ساختمان مشغول بود و آنجا نیز خبرچینی میکرد است. وقتی حیدر کارهایش را با کروپسیا حل کرد، رازیقوف ایرج اکاجانویچ برگشت و آمد به تاجیکستان، چون که این پدلنیک حیدر بود. ایرج را نمیگریزاند. وضعیت حیدر بزیبتر میشد اگر گوی نمیخوردم و حیدر نمیدلین این بوزیچهش را گریزاند که رو وضعیتو بزیبه. مکرش هم زورند ما با قول بچکوی بلویم حال میکنم هوید میگم بر میگردی بعد و همین خیل هم شد. من میدونم که حیدر از کیها چی قدر سون گرفتگی است، ولی آن آدم ها را باز پرابلم میکنن. خودتان جبری اینها را میدانید که اینها نامردند. این حیدر بسیار آدم بدین بود. در مسجدها مردم را دشنام میداد که پس پسرهایتان را بیارید به خدمت مادر وطن. این حیدر 2 ماه پیش هنوز موسم دعوت سر نشده سر میکرد غم دادن در جان مردم این منطقه زده بود. خداوند خار و ذلیلش کند. خوب شد که حالا بیکار موندگی ای کار پیش کردگی. از روی شنیدم بزنبور
پروری به همین ناحیه نورآباد اومدگی. اگر اشتباه نکنم در برنامه نامه مرا علیحده نشر کنی 34 در مورد زنبور پرور شدن این ظالمی مردم آزاری نورآباد نوشته بودند، چون که اینجا برای پرورش زنبور اصل خیلی هم موافق است. رازی فیرج اکاجانویچ مشورت داد از حیدر که رئیس بیا کاری خوبه، درآمد خوب داره زنبور پروری، چون که خود رازی فیرج اکاجانویچ هم زنبور پروره. رازی فیرج اکاجانویچ با کسلی این فرق گرفتار شدگی، دو بار شد سکته دل میگذرونه. باید گویم که از روی برنامه‌های شما شدگی و خودش هم گفت است که این اصلاح ایکجوی هم میدانی‌های من میدونه چند زن داشتن و با چه کارها مشغول بودن و خلاصه بعد نشر برنامه‌های شما رازی فیرج اکاجانویچ دردی سر هم شدگی. بابا خیلی حکومت ناحیه برای اسفالتی که در پیش خونش کرد کش و کش کرد. حالا دلش را تبابت کرده ایستاده است. امیدواریم پس از نشر این نامه ما به یگان دردی تبابت ناشونده دیگری مبتلا می‌گردد ان شاء الله. نتیجه ظلم و ستم و آه و فغان مردم را آوردن چون این مصیبت ها هم دارد. من به مردم گفتنیم که مردم کوشش کنید نویسید به اصلاح، نتیجه 100% داره. اگر اینها رو سودم نکنن انا همین خیلی اینفکت و به بیماری های تبابت ناشونده مبتلا می‌گردن و خلاص میشین از این کثافت. و الحمدلله شکر الله که اصلاح هست و ما سرخمی ظالمان و آزاردهنده های خود را با چشمانمان میبینیم قبل از محکمه های عادلانه در دولت آینده و دادگاه قضایی الله در قیامت. سلامت باشید برادر گرامی. ولی 100% راست میگه، شما نویسید حتما نتیجهش ان شاء الله میبینید، بدون نتیجه نخواهد بود هر نوشته شما. نامه دیگر از ولگگراد. السلام علیکم استاد گرامی، محمد اقبال سعادت‌دین. برای من این بار یک مسئله که در یک گزارش آزادی در میان گذاشته شده است بسیار هم سخت رسید، چون که من خودم هم گاه گاه توسط ماشین‌های باربر برای روزگار برادر و مادرم از اینجا اسباب و انجام میفرستم. باور کنید که همین زمستان من گوشت هم فرستادم به تاجیکستان، چون که گوشت در ما ولگگراد نظر به تاجیکستان نیم برابر ارزانه. یک نفر از خویشاوندان من از طرف ازبکستان نه خودی پخته مغز ارخیس، مویز، پیسته، بادام، پیچک، حلوا می آورد و با مگزین ها تقسیم میکرد. گفت که چند روز می شود که در سرحد تاجیکستان نمیگذارند که بار را وارد نمایم. گفتند که باید باج و مالیات بسپارد. همین برادر چند سال پیش من در ولگگراد بود، چند سال کار کرد، رفت یک آپل زفیر خرید و چند مدت کیراکشی کرد همین برادر. اما از کجای همین راه رو یافت؟ میرفت از آنجا همین گونه محصولات می آورد. حالا اکنون به انا همین گونه سودای میده هم رحمانوف چشم علاق کرده است. این کارمندان گذرگاهی خوشت گرمان به تاجیکستان وارد کردن مال را منع کردند. این گذرگاه در سرحد میان ناحیه نو هولوس پیتامین تاجیکستان و شهر بیکابادی ازبکستان قرار دارد. عجابت کار در آن است که دولت ازبکستان برای برآوردن مال و کالا تا $5000 آمریکایی به پرداخت باج گمرکی اجازت میدهند، ولی صادر کنند. سرحدبانان و گمرکچی‌های تاجیکستان به سند و باج گمرکی اجازت وارد کردن نمیدهند، در حالی که باید تاجیکستان منفعتدار باشد که این مال و محصولات که در داخل کشور استحصال نمی‌شود وارد بشود تا بازارهای داخلی پر و ارزانی باشد. این برادر گفت که از این حساب ماشین‌های بارکش میده مثلا پارترها کار می‌کردند، ما کار می‌کردیم، مغازه‌ها کار می‌کردند، اما حالا همه بیکار می‌ماند. این برادرم از قول گمرکچی‌ها گفت که گویا حکومت قانون را عوض کرده است و اکنون برای وارد کردن محصولات از $1000 بالا باید وارد کننده ها باج و انداز سپارند، در حالی که جانب ازبکستان برای کمتر از $5000 یگان سند نمیدهد. این نویگری برای مردم زیان آور را چرا قانونی کردند؟ باید این را از نو دیده مثل پیشینه کنند. من در حیرتم که حکومت به برخی از کارخانه و شرکت ها که به میلیون ها دلار بار و کالا می‌دارند امتیاز میدهد، اما چشمش به همین 4 تنگه پولی که میده صاحبکارها با عذاب از سرحد میگذرانند دوخته شده است و از همین 4 نفر زن و مردهای با چنین راهها خود را و بازار داخلی را تامین میکرده انداز و باج گمرکی طلب میکنند. حیف شما بر این دولت دار که میلیون ها را برای شرکت های کلان میبخشید و با همین 100 و 200 سامانی میخواهید به دولت فایده آورید. من باور دارم که شما را این گونه تامین کننده های دسترخوان مردم به مراتب ها کم و نرخ این نوع محصولات خیلی بلند می شود. طبق معلوماتی که دارم این همه محدودیت ها برای شرکت های عائله می باشد که تا آنها مال و کالا و همه آنچه داخل می شود توسط شرکت های سمی که وارد شود و آنها فایده ببینند. آخر همه کشور و تجارت های کلان در دستتان نخواد همین میده تجارت ها را هم تصاحب شوید. شرمتان باد این نادیده های چشم گرسنه. اکنون نامه دیگر داریم از قبادیان که تقدیم شما می گردد. قبادیان،
السلام علیکم استاد، من از ناحیه قبادیان برایتان این نمره را میفرستم. خیلی عصبی ام، خودم را قبیده نمیتوانم. در این روزهای اخیر تاجیکستان کشمر شده ایستاده است، مثل فیلم های اوژاس وحشتناک. یکی را با تبر میده کرده ایستادند، دیگری را از سیم آشیانه هوا میتیند. قریب هر روز یک نفر دختر ناپدید شده ایستاده است. در عسکری نیز هلاکت های کشتار سربازها زیاد شده ایستاده است. رمضان رحیم زاده بقچه کجا را نگاه میکنی؟ حالا 20 مردم خیلی دیگه که فلانت میکنه. من دیوانه میشم. هر روز یک نفری گم شده ایستاده است. مگر شما آدم ها رو میخرید؟ تاجیکستان رنگ جزیره اپشتین شده. یک آدم در روسیه سختتر باد شکند، خودی پگاهش میآرند و راپورت میدهند که تروریست قپیده. آخر این دخترای مردم کجا میشوند؟ پیش در یک سال یک دو آدم گم میشد، در برنامه اخبار وکیده نشون میدادند. حاضر کی داخل شوی در اینستاگرام، در یوتیوب خبرها دهشت انگیز. یک دخترچه ناپدید شد، یا این سرباز استخوان خورده مرده است، یا دیگری خودش را به دریا انداخته است، یا یک نفر از آشیانه چهارم ملیسه‌خانه خودش پرتافته است. با ملیسه‌خانه آشیانه چهارمشان چی داره؟ نوتاری چی میگن؟ رشوتکا داره. ایمو رشوتکا گویا که خودش تلکاگی یا باور که همه کار میکنن. آخر این چی گپای؟ ای رحمانوفی پلید، پیر شدی، قبرت روحت نمیتید با این گناهات. ملت با بدترین حالت آورده. بس نبود که اکنون کشته ایستاده، مرده ها را میخرید تو پدر لعنتی، یعنی نمیدونیم البستی. رمضان رحمزاده چرا نگاه نمیکنی؟ وظیفه اولین درجه امنیت مردم را تامین کردن است. شما به اور و به ناموس ها به شرف ها از عهده کار نمیبرید. هر یک شهرمرد تاجیک است که بماند در وظیفه ها تا که مردم را خدمت و محافظت کنند. شما خودتان دخترهای مردم را هر روز شکار دارید. آخر ای مردم هوشیار شوید تا کی در خواب غفلتید. این رحمان و رحم به ملت ندارد. باید ما سرجم بشویم و همه کسا این بلا را از سر تاجیکستان و تاجیکستانیان دور کنیم. یگان آدم ساز بیاید تا این قدر مردم کشته و به درک و شکار نشود. این رحمانوف یک ضحاکه. این به خوردنی نه فقط خون، خود آدم ها عادت کرده گر رحمانوف فراموش نکن که در روز قیامت آدم ها از گریبانت میقپند. این را بدان که در اسلام خون ناحق ریزاندن چقدر گناه بزرگ است. آخر رحمانوف به اسلام باور نداره، به روز قیامت باور نداره. ای اگر باور می‌داشت کارا را نمیکرد برادر. باور کنید که عصب‌هایم شنون و ایران است که نمیدونم چی بگویم. میگویند که به خدمت مادر وطن میروند. میمری شرایط خدمت خوب کنی که مردم به خدمت مادر وطن بروند. شرایط خوب کنی جوانان خودشون به خواهش خودشون میروند. هر روز یک نفری فرزندان مردم کشته خورده ایستاده. در این حالت مردم دیوانه‌ای که فرزندش که با یک عذاب کلان میکند به قصابخانه بتیه. فرزندان این لعنت کرده رحمان و سامان و رستم و اسماعیل پینگوین و فریدون در کجا خدمت کردن؟ فرزندان مردم هم خدمت میکنن، هم میکششون. من از سود بین المللی لاها یا گاگا خواهش میکنم که این رحمانوف را با محکمه جنایات کشند و تاجیکستان را از ضحاک عصر 21 نجات دهند که هر روز یک آدم را کشته ایستاده است. خوب دیگر این یعنی که کسب رحمانوف است. به همون خاطر تا این ملت این البستی آدم خرا اگر از سر قدرت دور نکند، نجات و بهبودی را در زندگی نخواهد دید. بله بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه کوتاهی نکنید. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.